به نام خدای مهربان. دوستای عزیزم سلام. امیدوارم هر کجا که هستید تنتون سالم و لباتون خندون. من مصطفی خوشچین، مدرس مبتکر و بنیانگذار آموزش زبان به روش جذاب TLPS، امروز با آموزش هزتو در خدمت شما دوستای عزیزم هستم. قبل از هر چیز برید خودکار و دفتر یادداشتتون رو بیارید و تصور کنید میخواید این جملات رو به انگلیسی بیان بکنید. اونها رو چجوری باید بگید؟ جمله اول: من مجبورم انگلیسی یاد بگیرم. جمله دوم: تو مجبوری ماسک بزنی. جمله سوم: سارا مجبور سخت کار کنه. جمله بعد: ما مجبوریم خونمون رو عوض کنیم. و جمله بعد: اونها مجبورن یه خونه بزرگتر اجاره بکنن. و جمله بعد: آیا مجبوری انگلیسی یاد بگیری؟ و آیا سارا مجبور سخت کار کنه؟ و آیا اونا مجبورن یه خونه بزرگتر اجاره بکنن؟ و در ادامه: من مجبور نیستم انگلیسی یاد بگیرم. سارا مجبور نیست سخت کار بکنه. و در نهایت اونا مجبور نیستن یه خونه بزرگتر اجاره بکنن. دوستای عزیزم لطفاً دکمه پاز رو بزنید، این جملات رو تماماً به انگلیسی برگردونید و بعد از این که تمام این کارا رو انجام دادید بیایید فایل آموزشی رو ادامه بدید. پس میریم و برمیگردیم تا با ادامه آموزش فعل هزتو در خدمت شما دوستای عزیز باشیم. خب دوستای عزیزم، امیدوارم که تمام این جملات رو درست و کامل انجام داده باشید. اما اگر هم اشکال یا ایرادی دارید، اگر در جایی به مشکل برخوردید، اصلا نگران نباشید. در ادامه آموزش با ما همراه باشید تا کاربرد فعل هزتو در زبان انگلیسی رو دقیق و کامل یاد بگیرید. دوستای عزیزم، فعل هزتو هم جز افعال بیقاعده هستش که زمان حالش میشه هزتو یا هزتو، گذشتش میشه هدتو و پس پارتیسیپلش هم میشه هدتو. اما دوستای عزیزم این فعل جزء افعال کمکی و ناقصه. یعنی چی؟ یعنی اینها به تنهایی به کار نمیرن. بعد از اینها فعل به کار میره و بیان میکنه که فاعل ما مجبور به انجام اون کار هست، بوده یا خواهد بود. پس دوستای عزیزم فعل هزتو وقتی به کار میره که گوینده بخواد بگه فاعل بر حسب شرایط موجود مجبور به انجام کاریه، ممکنه همیشه مجبور به انجام اون کاری نباشه. هوا گرمه، من مجبورم تیشرت بپوشم. به خاطر اینی که هوا گرمه من مجبورم تیشرت بپوشم. The weather is very hot. I have to wear a t-shirt. هوا خیلی گرمه. The weather is very hot. هوا خیلی گرمه. I have to wear. من مجبورم بپوشم a t-shirt. یه تیشرت. پس شرایط گرم بودن هوا ما رو مجبور به پوشیدن تیشرت میکنه. پس دوستای عزیزم هزتو وقتی به کار میره که گوینده بر اساس شرایط موجود مجبور به انجام کاری باشه. و اگر فاعل های ما I, you, we, they یا اسم جمع باشه ما باید have to به کار ببریم. پس میشه I have to و بعدش فعل. I have to, you have to, we have to, they have to, my brothers have to, my sisters have to, Ali and Mina have to.
اما اگر فاعل ما اسم مفرد باشه مثل علی، مینا، my father, my cat, Sarah، ما باید به جای have to از has to استفاده کنیم و میشه Ali has to, Sarah has to, my father has to, David has to, my cat has to. یا اگه فاعل های ما هم he و she و it باشن برای اونها هم has to به کار میره، پس میشه he has to, she has to, it has to. و اما بعد از have to یا has to شکل بدون to یا شکل ساده فعلی به کار میره که فاعل ما مجبور به انجامش باشه. به عنوان مثال اگر بخوام بگم من مجبورم انگلیسی یاد بگیرم، فعل یاد گرفتن میشه to learn. شکل بدون توش میشه learn. پس میشه I have to learn English. I have to learn English. بعد از have to شکل ساده فعل یعنی learn به کار میره. I have to learn English. حالا اگر بخوام بگم تو مجبوری انگلیسی یاد بگیری میشه You have to learn English. اما اگر بخوام بگم خواهرم مجبور انگلیسی یاد بگیره میشه My sister has to. My sister has to learn English. پس جمله ما میشه My sister has to learn English. خواهرم مجبور انگلیسی یاد بگیره. و اما اگر بخوایم بگیم اونا مجبورن انگلیسی یاد بگیرن میشه They have to learn English. They have to learn English یعنی اونا مجبورن انگلیسی یاد بگیرن. حالا اگر بخوایم بگیم تو مجبوری ماسک بزنی، فعل ماسک زدن فعلش میشه to wear. To wear یعنی پوشیدن. To wear a mask یعنی ماسک زدن. پس you have to حالا به شکل ساده فعل نیاز داریم. You have to wear a mask. تو مجبوری ماسک بزنی. و اگر بخوایم بگیم سارا مجبور سخت کار کنه، کار کردن میشه to work که بدون توش یا شکل سادهش میشه work. پس میشه Sarah has to work hard. Sarah has to work hard یعنی سارا مجبور سخت کار کنه. و اگر بخوایم بگیم ما مجبوریم خونمون رو عوض کنیم، فعل to change میشه عوض کردن. We have to حالا شکل ساده فعل we have to change. We have to change our house. We have to change our house یعنی ما مجبوریم خونمون رو عوض کنیم. یا اگر بخوایم بگیم اونا مجبورن یه خونه بزرگتر اجاره کنن، to rent میشه اجاره کردن. بدون توش میشه rent. پس جمله ما میشه They have to rent a bigger house. They have to rent یعنی اونا مجبورن اجاره بکنن a bigger house یه خونه بزرگتر. پس دوستای عزیزم have to یا has to برای بیان اجبار در انجام یک کاری به کار میره و بعد از فعل have to یا has to باید شکل ساده فعل رو یا بدون توی فعل رو به کار ببریم. اما میریم و برمیگردیم تا با شکل سوالی و منفی فعل have to آشنا بشیم. دوستای عزیزم حالا در ادامه میخوایم شکل سوالی جملاتی که در اونها فعلش با have to ساخته میشه آشنا بشیم. با هم تصور کنید که میخوایم بگیم آیا مجبوری انگلیسی یاد بگیری؟ از من توجه کنید ما در فارسی جملات سوالیمون رو دو شکل میپرسیم. یا میگیم آیا مجبوری انگلیسی یاد بگیری یا میایم لحن کلاممون رو عوض میکنیم. میگیم مجبوری انگلیسی یاد بگیری؟ مجبوری بری سینما؟ یا آیا مجبوری بری سینما؟
هر دو جملات سوالی میشن. و حالا دوستای عزیزم، برای ساخت شکل سوالی زمان حال افعال هفتو یا هزتو، باز هم ما به افعال کمکی دو یا داز نیاز داریم. دو میدونید برای I, you, we, they و اسامی جمع به کار میره و داز برای he, she, it و اسامی مفرد. Do I have to؟ آیا من مجبورم؟ Do you have to؟ آیا تو مجبوری؟ Do we have to؟ آیا ما مجبوریم؟ Do they have to؟ آیا اونا مجبورن؟ Do Ali's brothers have to؟ آیا برادرای علی مجبورن؟ Do Ali and Mina have to؟ آیا علی و مینا مجبورن؟ و اما اگر فایل ما اسم مفرد یا he و she و it باشه، does میخوایم. پس does Ali have to؟ آیا علی مجبوره؟ Does Sarah have to؟ آیا سارا مجبوره؟ Does David have to؟ آیا دیوید مجبوره؟ Does your brother have to؟ آیا برادرت مجبوره؟ Does he have to؟ آیا اون آقا مجبوره؟ Does she have to؟ آیا اون خانم مجبوره؟ Does it have to؟ آیا اون مجبوره؟ Does your cat have to؟ آیا گربت مجبوره؟ به این راحتی میتونیم جملات سوالی اونها رو بسازیم. حالا اگر بخوایم بگیم آیا مجبوری انگلیسی یاد بگیری؟ یعنی آیا تو مجبوری انگلیسی یاد بگیری؟ میشه Do you have to learn English؟ Do you have to learn English؟ Do you have to learn English؟ آیا مجبوری انگلیسی یاد بگیری؟ که اگر پاسختونم مثبت باشه میگی Yes, I do. I have to learn English. Yes, I do. جواب کوتاه. I have to learn English. جواب کامل. و اگر پاسختونم منفی باشه میتونید بگید No, I don't. I don't have to learn English. نه، من مجبور نیستم انگلیسی یاد بگیرم. و آیا سارا مجبور سخت کار کنه؟ چون سارا اسم مفرده does میخوایم. میشه Does Sarah have to work hard؟ Does Sarah have to work hard؟ میشه آیا سارا مجبور سخت کار کنه؟ اگه پاسخمون بله باشه میشه Yes, she does. She در جواب کامل does هست میشه و فعل have to به کار میره و چون شیه میشه she has to. She has to work hard. پس میشه Yes, she does. She has to work hard. اون مجبور سخت کار کنه. اما اگه پاسخ منفی باشه میتونید بگید No, she doesn't. She doesn't have to work hard. اون مجبور نیست سخت کار کنه. و اما در نهایت آیا اونا مجبورن خونه بزرگتری اجاره کنن؟ پس میشه Do they have to rent a bigger house؟ Do they have to rent a bigger house؟ آیا اونا مجبورن یه خونه بزرگتر اجاره کنن؟ اگه پاسخ بله است میشه Yes, they do. They have to rent a bigger house. و اگرم پاسخ منفیه میشه No, they don't. They don't have to rent a bigger house. به این راحتی شما میتونید جملات سوالی have to هم بسازید. فقط کافیه اینا رو بارها و بارها تو ذهنتون تکرار کنید. Do I have to go؟ آیا مجبورم برم؟ Do you have to speak English؟ آیا مجبوری انگلیسی صحبت کنی؟ Does he have to call you every night؟ آیا مجبور هر شب بهت تلفن بزنه؟ Do they have to run in the morning؟ آیا اونا مجبورن صبح بدوئن؟ به این راحتی میتونید جملات مختلف رو بسازید. و اما دوستای عزیز، در ادامه اگر بخواید شکل منفیشو به کار ببرید، یعنی بخواید بگید من مجبور نیستم، دوباره باید از do not یا don't و does not یا doesn't قبل از have to و has to استفاده کنید.
اگر فایل های ما I, you, we, they و اسامی جمع باشن ما don't میخوایم. و اما اگه فایل های ما he, she, it و اسم مفرد باشن ما باید از does not یا doesn't استفاده کنیم قبل از فعل has to. اما وقتی doesn't به کار میره has to تبدیل میشه به have to. پس میشه I don't have to، من مجبور نیستم. You don't have to، تو مجبور نیستی. He doesn't have to، اون مجبور نیست. She doesn't have to، اون خانم مجبور نیست. مینا doesn't have to، مینا مجبور نیست. David doesn't have to، دیوید مجبور نیست. My cat doesn't have to، گربه من مجبور نیست. We don't have to، ما مجبور نیستیم. You don't have to، شما مجبور نیستید. و they don't have to، اونا مجبور نیستن. پس اگه بخوایم بگیم من مجبور نیستم انگلیسی یاد بگیرم میشه I don't have to learn English، من مجبور نیستم انگلیسی یاد بگیرم. You don't have to learn English، تو مجبور نیستی انگلیسی یاد بگیری. My sister doesn't have to learn English، خواهرم مجبور نیست انگلیسی یاد بگیره. Ali doesn't have to learn English، علی مجبور نیست انگلیسی یاد بگیره. Sarah doesn't have to learn English، سارا مجبور نیست انگلیسی یاد بگیره. We don't have to learn English، ما مجبور نیستیم. You don't have to learn English، شما مجبور نیستید انگلیسی یاد بگیرید. و در نهایت هم they don't have to learn English، اونا مجبور نیستن انگلیسی یاد بگیرن. به این ترتیب میتونیم جملات منفی رو برای فاعل‌های مختلف به کار ببریم. یا وقتی میگیم سارا مجبور نیست سخت کار کنه میشه Sarah doesn't have to work hard. Sarah doesn't have to work hard یعنی سارا مجبور نیست سخت کار کنه. یا اگر بخوایم بگیم اونا مجبور نیستن یه خونه بزرگتر اجاره بکنن میشه They don't have to rent a bigger house. They don't have to rent. اونا مجبور نیستن اجاره کنن چی؟ A bigger house، یک خونه بزرگتر. دوستای گلم امیدوارم که تا اینجا که اومدید فعل have to رو دقیق و کامل یاد گرفته باشید. امیدوارم که کاربردش رو، نحوه ساختش رو، جمله سوالیش رو، جمله منفیش رو دقیق و کامل یاد گرفته باشید. تا میتونید تکرار کنید، جملات جدیدی رو بسازید، تکرار رو تمرین کنید تا ذهن شما بهش مسلط بشه، تا وارد ضمیر ناخودآگاه شما بشه و شما بتونید بدون فکر کردن از اونها استفاده کنید. با آرزوی بهترین ها برای شما دوستای عزیزم، برای شما زبان آموزای گرامی، همتون رو به خدای بزرگ میسپارم و براتون بهترین ها رو از خدا آرزو میکنم. شاد و پیروز و ثروتمند و سعادتمند در دنیا و آخرت باشید.